کاری که شما با علی کردید هیچ امتی در تاریخ با زعیمش نکرد. او را به قبول حکمیت واداشتید، اشعری نادان را حکم قرار دادید. علی نگفت قرآن ناطق منم؟ گفت یا نگفت؟ شما باورتون میاد که به امیرالمومنین علی علیه السلام میگفتن تو مدیریت بلد نیستی؟ علی نگفت اشعری حریف پسر نابغه نیست؟ فیلم امام علی علیه السلام داشت پخش میشد، دانشجویی سر کلاس به من گفتش که آقا این فیلم به نظر من فیلم خوبی نیست. گفتم چرا؟ گفت نشون داد امیرالمومنین خیلی شعله، ببخشیدا. گفتم خب اصلا اینو نشون داده پس معلوم میشه موفقه، چون مردم زمانش هم همین برداشت رو ازش داشتن. امیرالمومنین علیه السلام به روش مدیریت خودش وقتی میگفتن تو مدیریت نداری چجوری روشش رو توضیح میده؟ روش مدیریت خودش رو میفرماد هیهات لولا التقی کنت ادهل العرب. اگر تقوا نبود من تیزترین فرد تو عرب بودم. میگفتن معاویه تیزه، مدیریت بلد، سیاست بلد، امیرالمومنین بلد نیست. بعد میفرماد علیکم به تقوی الله فی الغیب و الشهاده. تقوای خدا رو داشته باشید در نهانخانه خودتون، در آشکار خودتون. اصلا تقوا خودش اقتضا میکنه فی الغیب و الشهاده شما تقوا داشته باشید. یعنی من روش مدیریتیم تقواست. میفهمی؟ این روشه. زود مچ نمیگیرم. خب آقا زود مچ نمیگیریم یا داغون میکنه. خب داغون کنه، ما ریسکشو میپذیریم. خوارجی که از بیشعوریاشون همین بود، میگفتن تو چرا مهلت میدی به اشعث؟ درست میگفتن، اشعث خیلی خبیث بود ولی مدیریت تقوایی امیرالمومنین نمیدونستن. اینقدر مهلت میداد تا مردم اشعث رو بشناسن. آقا نتیجه مهلت امیرالمومنین قتل خودش، قتل امام حسن و قتل امام حسین شد. عیبی نداره، ما هم روش دست بر نمیداریم. مردم باید شعورشون برسه. ما هم روش دست بر نمیداریم. این روش ما نشناختیم، همینجوری تحسین میکنیم تو هوا. امیرالمومنین علی علیه السلام فداش بشم آقای ما مظلوم بود. برای چی مظلوم بود؟ برای اینکه من و تو نفهمیدیمش. اگه فهمیده بودیم که به همون روش عمل میکردیم. فرمود انی لعالم بما یصلحکم، من میدونم چیزی شما رو درست کنم. و یقیم عودکم، من میدونم کجی شما رو چیزی درست کنم. ولکنی لا ارا اصلاحکم به افساد نفسی، من نمیخوام رفتار شما رو با فاسد کردن خودم درست بکنم. من تو رو رفتارتو درست کنم به قیمت فساد خودم؟ من احترام برای انسانیت تو قائل نشم؟ من مهلت به تو ندم؟ من غفلت تغافل در جایی که باید نکنم؟ من تو رو تشویق بکنم؟ اینا آیا فساد من نیست؟ فساد اینه برای مدیریت. به روش تقوا مدیریت میکنم. بعضی اینو اینجوری میگن من در مدیریتم تقوا را رعایت میکنم. نه، اصلا تقوا خودش یه روشه. پس چیه تقوا؟ به من توضیح بدید. از چه شده کندی؟ سرنوشت طلایی سفین را به چند پاره پوست خطی فروختید. این بار از دل ریش ما چه میخواهید؟ فریب خوردیم مالک، فریب خوردیم. حاضریم گردن به تیغ قصاص علی بسپاریم. اگر علی بخواهد به یک طرفت العین سپاهیان خود را تار و مار میکنیم. دروغ است، سوس ایمانا. اینقدر مهلت میداد تا مردم اشعث رو بشناسن. آقا نتیجه مهلت امیرالمومنین قتل خودش، قتل امام حسن و قتل امام حسین شد. عیبی نداره، ما هم روش دست بر نمیداریم. مردم باید شعورشون برسه.